عزیزم، تو چی کار کردی با این قلب ویرانه من؟ مادامی که ماندنی نبودی چرا عاشق خودت کردی مرا؟ شاید دوستم نداشتی، قبول. از من متنفر بودی، قبول. شاید دیگری را دوست داشتی، این هم قبول. فقط یک سوال، چرا کاری کردی که فکر کنم دوستم می‌داری؟ من حیاتم رو به تو بخشیدم چون خواستم همسفر قلبم باشی، نه یک رهگذر بی‌وفا. من آن برگ خزان هستم که هزاران بار شکستم، ولی هرگز نگفتم که دلم از درد می‌لرزد. من خواستم این سخنها رو برای تو بگویم تا بدونی که دوست داشتنم برایم بی انتهاست. من دیگر به پسرم یاد می‌دهم که پسرها مردند، نه درد. یاد می‌دهم که دلی رو نرنجاند و اشک رو نریزاند، نه مثل تو. چرا ما انسان‌ها همیشه به محبت کسی که بیشتر از همه ما رو نادیده گرفته است محتاج تریم؟ عزیزم، میگویند در عشق باید ناموس و غرور نگویی، پس من بی ناموس نیستم. هر وقتی که میگویی دیگر به من زنگ نزن و پیامک نکن، پس من بی ناموس نیستم که با سراغ تو رو میگیرم. من فقط عاشقم که این هم در اختیار من نیست. من میخواهم فقط یک نفری رو داشته باشم که به خاطر از دست دادنم بترسد. همیشه دوست داشتم وقتی بگویم خدا حافظ در جواب بگویی کجا می روی؟ ناراحتم درست، عصبیم درست، حوصله ندارم درست، اما تو حق رفتن را نداری. سختیش این است که نمیتوانم نگاهت دارم و نمیتوانم فراموشت کنم. سخت‌ترین کار دنیا حرف نزدن با کسی هست که عادت داشتی هر روز با او حرف بزنی. اما من اکنون به این سختی عادت میکنم و هر چی که بود میانمان اینجا نقطه‌اش میگذارم.